سلام. تو این ویدیو قراره مراحل پخت رب گوجه خونگی رو با هم بررسی کنیم. از اون طرف مراحل پخت رب گوجه صنعتی هم میگیم و در انتها با هم مقایسهشون میکنیم و میگیم که چرا برخلاف تصوری که هممون داریم رب گوجه صنعتی میتونه نسبت به رب گوجه خونگی گزینه بهتری باشه. فقط قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینید تو کامنت ها برامون بنویسین رب گوجهتون صنعتی هست یا خونگی و اگه خونگی هست خودتون دارین درست میکنید یا از جایی دارید تهیه میکنید و اگه صنعتی هست چه رب گوجه‌ای و چه برندی دارین استفاده میکنید و ازش راضی هستین یا نه. خب بریم سراغ مراحل پخت رب گوجه خونگی. اولین مرحله انتخاب گوجه است. گوجه مناسبه که ما ازش رب بگیریم که یک رسیده باشه، دو سالم باشه. باید رسیده باشه چون اگه ما گوجه های نارس یا سبز و زرد رو انتخاب کنیم معمولا نه رنگ خوبی به رب گوجه ما میدن و از اون طرف اصلا اینا آب کافی ندارن که ما از آب گوجهش بتونیم رب گوجه بگیریم. در مورد سالم بودنش هم همونجور که میدونید الان تو بازار ما متاسفانه چیزی فروخته میشه به عنوان گوجه ربی. گوجه‌ای هستن که له شدن یا کپک زدن. هرچند شما بیاین قسمت‌های له شده و کپک زده رو خارج کنین باز خطر سلامتی وجود داره و ما اونا رو اصلا برای رب گوجه توصیه نمی‌کنیم. خب مرحله دوم مرحله پوستگیری و آبگیری گوجه است که به دو روش انجام میشه. در روش سنتی که معمولا تو حجم‌های بالا هم اتفاق میفته. به این صورت است که میان گوجه رو میکنن داخل یه سری تشت‌های بزرگ و یه روز کامل جلوی آفتاب قرارش میدن. این یه روز کامل جلوی آفتاب باعث میشه که اون پوست گوجه از گوشتش جدا بشه، حالت نرمتری به خودش بگیره و بعداً بیایم از صافی عبورش بدیم. خب این روش سنتی اصلا روش مناسبی نیست به خاطر اینکه همونجور که میدونین گوجه بافتش اسیدی هست و pH اسیدی داره. بعد اونو ما میایم داخل یه سری ظروفی که اصلا برای این کار تهیه نشده قرار میدیم، بعد در مقابل آفتاب هم قرارش میدیم که حالا سرعت واکنش ها رو چندین برابر میکنه. خب همه اینها مسلما باعث میشه که یک سری مواد ناخوشایند و ناخواسته از ظروف مثل بیسفنول A و کلی ترکیبات دیگه وارد غذا بشن. همه این مواد میتونن سرطانزا باشن، میتونن باعث چاقی بشن و هزار تا مشکل دیگه. در روش دوم با استفاده از مخلوط کن یا استفاده از گوشت‌کوب برقی یا استفاده از حتی رنده گوجه رو به صورت پوره در میارن و بعد که حالا پوره شد میان از صافی عبور میدن. فقط دقت کنید وقتی میخوایم پوره گوجهمون رو از صافی عبور بدیم تا به آب گوجه زلال‌تر و حالا خالص‌تری برسیم معمولا این کار با دست انجام میشه و چون این آب گوجه وقتی در تماس با پوست قرار میگیره پوست شروع میکنه به حساسیت و خارش پیدا کردن. معمولا همه میان اینجا از دستکش استفاده میکنن که باز تو بحث دستکش همون قضیه‌ای که گفتیم بحث مهاجرت مواد غذایی ناخواسته ممکن اتفاق بیفته. پس ما برای این کارم توصیه میکنیم شما میان از کفگیرهای چوبی یا کاردک‌ها استفاده کنید که اون بحث مهاجرت تا جایی که میشه کمتر بشه. خب بعد که آب گوجهمون خالص شد میریم وارد مرحله پخت رب گوجه میشیم. تو مرحله پخت اولین نکته بحث ظرف است. به هیچ عنوان از ظرف‌های روحی جدید که حاوی آلومینیوم هستن استفاده نکنین چون آلومینیوم در مقابل مواد غذایی اسیدی به شدت ناپایدار هست و حتما وارد غذا میشه. ترجیحاً از ظروفی استفاده کنین که حالا چدن هستن یا استیل هستن و حتما دقت کنین ظرفی که انتخاب میکنین بتونیم ما براش سر بذاریم چون درست کردن گوجه میتونه خیلی کثیف‌کاری داشته باشه و اگه شما سر نداشته باشین یه وقت میبینین بعد از اینکه رب گوجه گرفتین کل آشپزخونه‌تون شده شبیه فیلم‌های تارانتینو. بعدم که آب گوجه رو وارد ظرفتون کردین اولش زیر شعله رو زیاد میکنین که شروع کنه به قل خوردن، بعد میتونیم زیرشو کمتر کنیم. بسته به اینکه از همون اول چقدر گوجه داشتین میتونه فرآیند پختتون از 1-2 ساعت تا 7-8 ساعت طول بکشه و معمولا وقتی به این غلظت مناسب برسه که غلظتی شبیه حلوا هست شما میتونین توی اون زمان نمکتون اضافه کنین و همچنین برخی‌ها روغن اضافه میکنن و اینکه یکم رنگ گوجه بهتر بشه. خیلی معیار دقیقی وجود نداره در رابطه با نمک ولی خب اغلب به ما میگن اونقدری نمک اضافه کنین که وقتی تستش میکنین به سمت شوری باشه. تو مرحله بسته‌بندی اول از همه حتما بذارین رب گوجهتون کاملا خنک بشه چون اگه بخواید داغ داغ وارد ظرفش بکنین خب این رطوبت ایجاد میکنه و خودش میتونه باعث فساد بشه. بسته به اینکه چه میزان ربم دارید خب دو روش نگهداری داره. اگه ربتون خیلی کم هست خب میتونین هم مستقیم فریزش کنید ولی اگه حجم ربتون بالا هست باید حتما در ظروف شیشه‌ای که بهترین ظروف برای نگهداری مواد غذایی هستن اونو قرار بدین و حتما حواستون باشه که اون شیشه‌ای که دارین از رب گوجه پر میکنین حتما کیپ بشه و هیچ مثلا حباب هوایی توش نباشه. میتونین ضربه بزنید، میتونین با قاشق این کارو انجام بدین و در انتها هم که ظرف پر شد معمولا میان از یک روغن جامد روی رب گوجه میریزن که اونجا یه حالت عایق هوا ایجاد بشه. همین عایق هوا باعث میشه که رب گوجه کپک نذاره، مدت موندگاری بیشتری داشته باشه. خب این مراحل پخت رب گوجه خونگی بود. حالا مراحل پخت رب گوجه صنعت هم خیلی زود با هم بررسی کنیم و در انتها با هم یه مقایسهشون کنیم. تو این
صنایع روش درست کردن رب گوجه به این صورت هست که گوجه ها توسط یک سری کامیون ها وارد کارخونه میشن، توی یه سری حوضچه ها تخلیه میشن، بعد از اینکه شستشوی اولیه صورت میگیره وارد یه سری ریل میشن. تو این ریل ها کارگرانی توی مسیر قرار دارن، گوجه های خراب، نارس و حالا ناکارآمد رو جدا میکنن، بعد وارد سالن های پخت میشن. بعد که پخت انجام شد اینها وارد کنینگ یا حالا وارد کنسرو و قوطیشون میشن و بعد از اینکه بسته بندی شدن اونها وارد سالن استریل کردن میشن. تو اونجا به وسیله بخار آب به اونها حرارت داده میشه، بعد از اون خنکش میکنن و میفرستنش تو مرحله قرنطینه. تو مرحله قرنطینه هم که حالا ممکنه یک هفته تا 2 هفته طول بکشه، از اونها نمونه گیری های متعدد انجام میشه. بعد از اینکه دیدن محصول سالمه اون موقع وارد بازارش میکنن. خب حالا بیایم این دوتا رو با هم مقایسه کنیم، یعنی رب گوجه خونگی و رب گوجه صنعتی. اولین معیار اون باید ارزش غذایی باشه. گوجه محصولی است که خیلی ارزش غذایی بالایی داره برای ما، ولی خب 2 تا فاکتورش هست که معمولا برای همه مهمتر هست. یکی بحث ویتامین C، یکی بحث آنتی اکسیدانی به نام لیکوپن. در مورد ویتامین C زیاد نباید رو رب گوجه حساب کنیم، به خاطر اینکه ویتامین C حساس به حرارت هست و ما در روش پخت حالا خانگی و روش پخت صنعتی جفتش گوجه رو میپزیم. هرچند که بعضی از روش‌های صنعتی هستن که به صورت وکیوم و بدون حضور اکسیژن میان این کار انجام میدن و گوجه رو میپزن که باعث میشه در نهایت محتوای ویتامین C بالاتری داشته باشن. ولی باز نوع آشپزی ما به این صورت هست که ما میایم باز رب گوجه رو تفت میدیم و حرارت میدیم که باز باعث میشه محتوای ویتامین C مون کم بشه. اما در مورد آنتی اکسیدان لیکوپن، خوشبختانه گوجه وقتی پخته میشه میزان آنتی اکسیدانش بیشتر میشه و اون آنتی اکسیدان در دسترس تر میشه. هم رب گوجه خونگی هم رب گوجه صنعتی میتونن جفتش حاوی لیکوپن باشن، فقط رب گوجه خونگی در زمانی که تازه هست و شما تازه تهیه میکنیم میتونه محتوای آنتی اکسیدانی بالاتری داشته. بحث بعدی در مورد تقلبات غذایی، یعنی نگهدارنده ها و رنگ های غیر مجاز. خب در مورد خونگی که ما مطمئن هستیم این کار انجام نمیدیم اگر خودمون درست کرده، ولی اگه در مورد کارخونه ها بخوایم بگیم، اون شرکت هایی که عرض کردم سرمایه‌گذاری خیلی بزرگ کردن و اومدن برند شدن، اونا هیچ وقت نمیان از کدو یا رنگ های غیر مجاز برای تقلبات غذایی استفاده کنن. و حتی اگه یکی از این محصولات هم توسط آزمایشگاه رفرانس تشخیص داده بشه که تقلب غذایی توش صورت گرفته، حتما اون کارخونه رو تعطیل میکنن. و میخوام خدمتتون بگم که هیچ وقت اون کسانی که برند شدن و شرکت های معتبری هستن نمیان سرمایه های چند صد میلیاردیشون رو به خاطر سودهای حالا چند میلیونی به خطر بندازن و از این جهت واقعا توی صنایع معتبر میتونیم مطمئن باشین که هیچ تقلب غذایی صورت نمیگیره. بحث بعدی بحث به صرفه بودن هست که باز رب‌های گوجه صنعتی اینجا خیلی به صرفه تر از رب‌های گوجه خونگی هستن. به این خاطر که اگه شما بخواید الان رب گوجه خونگی بگیرین، در بهترین حالت بازدهتون بین 1/7 تا 1/10 است. یعنی باید مثلا 4 کیلو گوجه بگیرین که 400 گرم به شما رب گوجه بده. بعد حالا هزینه گازش، هزینه نیروی انسانی و حتی هزینه ظرفش هم حساب نکنیم، چیز اولش 70 80 تومن فقط برای 400 گرم گوجه باید هزینه کنیم. ولی از اون طرف یه رب گوجه 400 گرمی در صنعت با مارک معتبر بین 20 تومن تا 30 تومن هست. بحث بعدی بحث فسادپذیر بودن هست که باز برد با رب گوجه های صنعتی است. چون رب گوجه صنعتی در مراحل درست شدنشون چندین بار غلیظت و رطوبتشون اندازه‌گیری میشه، عدد بریکسشون اندازه‌گیری میشه و بعداً با توجه به میزان مشخص به اونها نمک اضافه میشه و حتی بعد از توی دوران قرنطینه میان نمونه گیری میکنن و شلف لایف مشخصی دارن. ولی در مورد رب گوجه های خونگی چون دقیقاً مشخص نیست چقدر شما نمک باید اضافه کنید و کی باید اضافه کنید و همه چیز چشمی و دستی هست، خب ممکنه یه وقت ببینید شما یه رب گوجه رو درست میکنید و میخواید برای 1 سال نگهداری کنید، ولی سر 3 ماه میبینید همش خراب شده و کپک شده. و در نهایت اگه بخوایم جمع‌بندی کنیم میتونیم بگیم رب گوجه خونگی که تازه باشه و شما درست کرده باشین قطعا میتونه انتخاب مناسب تری باشه. ولی خب درست کردن رب گوجه تازه هر هفته میتونه واقعا کار زمانبر و خسته کننده باشه و در زندگی مدرن ما معمولا ما رو وادار میکنه که به سراغ صنعت بریم. فقط دقت کنیم از مارک معتبری که بهش اطمینان داریم بخریم و اینکه سعی کنیم حجم‌های کوچکتر بگیریم. چون وقتی ما سر رب گوجه رو باز میکنیم شروع میشه با زمان فسادپذیریش. هرچی ما حجممون کوچکتر باشه، خب مدت زمان کمتری اون رب گوجه استفاده میشه و ما میتونیم مطمئن‌تر باشیم. مرسی